برای کشیدن گلبرگ توی تمام طراحیامون میتونیم از این روش استفاده کنیم، از این دو روش استفاده کنیم. اولین روشش آبرنگمون رو به مقداری که نیاز داریم برمیداریم. اگر که شما کسی باشید که مبتدی باشه و اولین بارتون باشه که این کار انجام میده، ساده ترین روش کشیدن گلبرگ اینطوری هستش که شما از اینجا شروع میکنید، میایم فرم بهش میدیم، یه انحنا و رنگ اضافه رو اصطلاحاً جمع میکنیم. این ساده ترین روش کشیدن گلبرگ هست برای کسایی که مبتدی هستن و برای کشیدن این طرح ساده‌مون باید آبرنگمون خیلی رقیق باشه. برای کشیدن گلبرگ به روش دوم مقدار آبرنگی که ما برمیداریم باید یه مقدار غلیظ‌تر باشه و یه مقدار من رنگ ترکیب میکنم که گلبرگ قشنگتری داشته باشیم. شما اولین حرکتی که انجام میدین مقدار آبرنگی که برمیدارید توی قلم باید نه خیلی زیاد باشه نه خیلی کم. اینجا ما یه مثلث کوچیک میکشیم، قلممون رو تمیز میکنیم، لیوان اول قلم رو تمیز میکنیم، کامل تمیزش میکنیم. لیوان دوم یه مقدار آب تمیز برمیداریم و فیدش میکنیم. خیلی سریع با حرکت دست تا نصف گلبرگمون رو میدیم. دوباره قلممون رو تمیز میکنیم و انتهای گلبرگ رو میکشیم و میبندیمش. این تکنیک مثلث هست و این تکنیک خیلی ساده تر برای کسی که مبتدی هست. خب من یه بار دیگه براتون انجام میدم. مقدار آبرنگی که برمیداریم نه خیلی زیاد نه خیلی کم، یه مثلث کوچیک میکشیم، قلممون رو میشوریم، لیوان دوم آب تمیز برمیداریم، با حرکت سریع دست رنگ رو میاریم پایین، با میشوریم، قلممون رو تمیز میکنیم و گلبرگمون رو میبندیم. برای تکنیک مثلث آبرنگتون باید غلیظ‌تر باشه. اگر در حین کار آبرنگتون خشک شد با یه مقدار کوچیک آب میتونید دوباره ازش استفاده کنید. دوباره یه مثلث کوچیک، قلممو تمیز میکنم،
با حرکت سریع دست و زیبایی این کار به اینه که حتما نباید گلبرگای شما یک شکل باشه. دوباره یه مثلث کوچیک قلممو تمیز میکنم. بهش فرم میدم. قلممو تمیز میکنم. توی قسمت دومش میام و گلبرگمو میبندم. خب ببینید الان تمام گلبرگای من یه شکل و یک جور نیست.